درود به همه دوستان. خب درود به همه دوستان. وضع اینترنت ایران افتضاح. تا اونجایی که ما با بچه های داخل تلفنی ارتباط گرفتیم میگن اینترنت ایران وضعش خیلی افتضاحه، بنابراین احتمالاً امشب خیلی از دوستان رو در لایو نخواهیم داشت. درود بر شما، درود به همه عزیزان، درود بر شما کروشان. درود به همه عزیزان. خب امروز پنجشنبه 29 دی ماه و باز انقلاب در ایزه. این ایزه رو ما همیشه داریم میگیم دوستان، ایزه. درود بر شما بانو ستاره، امیدوارم که بهتر شده باشید. بله، به بهانه کنکور اختلال انداختن در اینترنت ها. البته اسمش به بهانه کنکوره، ولی بخونید از وحشت جمهوری کثیف آخوندی است که بعد از سخنان پادشاه، یعنی 26 دی، خیلی دارن تلاش میکنن که به قول معروف تا اونجایی که میتونن خبرها رو بایکوت کنن. امروز در ایزه. ایزه یکی از اون شهرهاست که باور کنید مردم ایران و کشور ایران خیلی به این مردم بدهکار خواهد شد در آینده. یعنی همین الانش هم بدهکاریم ما به مردم ایزه، جوانای ایزه. امروز در مراسم 40 یکی از جاوید نام ها ویدیوش رو دیدید. البته ویدیوهای دیگه هم هست که به محض اینکه به دستمون برسه، چون وضع اینترنت اونجا خرابه، دوستان اطلاع دادن ویدیوهای دیگه هم در راه، به محض اینکه اینترنتشون اجازه بده. بله، به محض اینکه اینترنتشون اجازه بده ویدیوهای دیگه میاد و پخش میشه. واقعا ایزه در همین رستاخیز گذشته بار اولش نیست. ایزه چندین باره که یادآوری کرده به مردم ایران که حواستون رو جمع کنید و به قول معروف راه درست رو مردم ایزه، مردم مردش، سمیرم، استان عزیز کردستان، زاهدان و چند شهر دیگه، این بیداری رو بارها و بارها به رخ ایرانیان کشیدن. اون زمانی که در خیلی از این شهرها مردم سبزی فروشی میکردن، اگه یادتون باشه، بچه های ایزه بودن که رضا شاه روحت‌شاد سر میدادن. و امروز در میدان، همون چیزی که دقیقا همون شب 26 دی ماه بعد از سخنان پادشاه در شبکه من و تو و فرداش و پس فرداش در لایف ها ما اشاره کردیم، پادشاه رو باید در خیابان‌های ایران صدا کنید. در خیابان‌های ایران، یعنی ما مردم ایران باید در خیابان‌ها پشت ایشون رو قدرتمند کنیم، مشتشون رو قدرتمند کنیم. کسایی که حالا الان دارن وکالت میدن یا امثال هم که قبلا در موردش صحبت کردیم، آدم‌هایی باید باشن یا جریان‌هایی باید باشن که به این یقین نرسیده بودن تا الان که تنها راه رهایی بازگشت پادشاهیه. ما سربازان پادشاه، ما پادشاهی خواهان که تردیدی در این نداریم، تنها شخصیتی و تنها به قول معروف محوری که ما میتونیم حولش جمع بشیم برای اینکه کشورمون رو نجات بدیم، شهریار ایرانه. ما مردم تردیدی در این نداشتیم، اما اون جریان ها و اون کسانی که تا همین 25 دی ماه اگه خاطرتون باشه همیشه جفتک به تاق طویله می زدن، همیشه بهانه های بنی اسرائیلی می آوردن به قول خودشون، یا یه سری صحبت های دیگه می کردن، من می کردن، اونها باید بیان وکالت بدن، وکالت هم به صورت رسمی بدن. قبل از 57 اعضای به قول معروف شورشیان یا اعضای ایران ستیزان انقلاب 57، اگر همین الان شما توی گوگل سرچ کنید میبینید مثلا مجاهدین خلقی که در اون فاجعه نقش اساسی داشتن، اما زمانی که خمینی در پاریس بود اینها اومدن بیانیه سازمانی صادر کردن
و توی این بیانیه سازمانی اعلام کردن که ما تمام قد از روح الله خمینی برای نابودی کشور ایران حمایت بکنیم. یا جبهه ناملی اومد بیانیه صادر کرد، یا نهضت آزادی اومدن بیانیه صادر کردن، بیانیه رسمی. حالا سخنی هم که الان اینجا وسطه، مردمی که میان رضا شاه، روحت شاد، جاوید شاه و امثال هم رو سر میدن، ایرانیان وطن پرست پادشاهی خواه نیاز به این ندارن که بیان دوباره تجدید به قول اسلامیون تجدید بیعت کنن. ما در خیابون ها فریاد میزنیم نام پادشاهمون رو. اما کسانی که دیگه امروز متوجه شدن قطار سرنگونی جمهوری اسلامی داره به ایستگاه‌های آخرش میرسه و اگر میخوان در آینده ایران نقشی داشته باشن، حالا جدا از این که خیلی از این جریان ها و این افراد بدون تردید بعد از سرنگونی جمهوری اسلامی وقتی آرشیو به دست حالا همون دولت گذار یا دولت موقت بیفته، خیلی اسناد میاد بیرون که کدوم یکی از این جریان ها با جمهوری اسلامی داد و ستد داشتن، کدوم یکی از این جریان ها اعمالی رو انجام دادن به ضرر مردم در کمک و همیاری به جمهوری اسلامی و خیلی از این اتفاقات دیگه. یکی از این دو بخشی از این جریان ها هم جریان هایی هستن که در فاجعه 57 نقش اساسی داشتن، نه اینکه در انقلاب نقش داشته باشن، نه، اونایی که کشتار کردن، اونایی که از توی سینما رکس آبادان کشتار کردن، اونایی که توی خیابون های ایران کشتار کردن، اونایی که بانک آتیش زدن که مردم درون بانک بودن، اونایی که خودروها رو با سرنشین آتیش زدن، اونایی که ترور کردن که بخش زیادشون الان در همین جریان ها هستن، اینها بعد از سرنگونی جمهوری اسلامی ابتدا در یک محاکمه عادلانه محاکمه و بعد اگر از این دادگاه ها به صورت به قول معروف گناهکار شناخته نشدن، میتونن در آینده ایران نقشی داشته باشن. حالا برای اینکه اون روز بتونن این کار رو انجام بدن، امروز باید سند بدن، امروز باید سند بدن، سند رسمی باید بدن، اونها باید بیان وکالت بدن. ما پادشاهی خواهان که پادشاهمون رو میشناسیم، بهش اعتماد داریم، بهش ایمان داریم و سالیان سال هم هست که پشت سر ایشون داریم مبارزه میکنیم بر علیه جمهوری اسلامی. بنابراین این یک خط باریکیه که امیدوارم دوستان منظور رو گرفته باشن. حالا اگر پادشاهی خواهانم دوستان در این حرکت شرکت کنن، که خب ایرادی هم نداره، میتونید این کار رو انجام بدید، اما با چشمان باز. درود بر شما، درود بر شما. عرض کنم خدمتتون که خب حالا برسیم در مد درود بر شما، حالا برسیم توی مرحله‌ای که ما امروز وظیفه‌مون چیه، امروز وظیفه بچه‌های داخل ایران چیست و باید چیکار کنن. ببینید، خمینی، پهلوی 11، خمینی زمانی تونست به کشور ایران و به مردم ایران و به ارتش ایران غالب بشه که تصاویر نحس و کثیفش اومد توی خیابون‌ها. یعنی تا قبل از این که تصاویر خمینی بیاد توی تظاهرات ها، بیاد توی تجمع ها، همچنان پایه خمینی سست بود، چون ارتش بلا تکلیف بود، مردم بلا تکلیف بودن، خیلی از این جریان هایی که با انقلاب همراه نبودن بلا تکلیف بودن. اما زمانی که پوسترهای خمینی 5 متر در 3 متر، 2 متر در 4 متر اومد توی خیابون های مخصوصا تهران، اونجا خمینی در حقیقت پیروز شد، یا میتونیم بگیم اونجا اهریمن بر کشور ما پیروز شد. حالا الان دقیقا همون زمانه، الان باید تصاویر رضا شاه دوم بیاد توی خیابون ها نه دیگه به صورت این که یه دونه به یک پل هوایی آویزون بشه یا یه دونه مثلا روی دیواری نصب بشه، نه، بچه های داخل ایران، گروه هایی که تشکیل شدن، سرگروه هایی که این صحبت رو میشنون،
بچه‌هایی که حداقل با رستاخیز سیمرغ در ارتباطن و یه سری کارا رو با هم دیگه انجام دادیم. خودتون رو آماده کنید تصاویر پادشاه رو در اندازه های مختلف تهیه کنید، چاپ کنید، روی بنرها این تصاویر رو چاپ کنید، پرچم های شیر خورشیدتون رو آماده کنید. زمان زمانشه که این تصاویر و پرچم ها به صورت گسترده وارد خیابون های ایران بشه. دو تا تأثیر بسیار بسیار بزرگ داره. میگم قبلا این اتفاق افتاده و ما جوابش رو دیدیم. یعنی اون روزی که تصویر خمینی اومد توی خیابون ها، خیلی از آدم هایی که دودل بودن یا نمیدونستن باید چه کار کنن، با دیدن تصویر خمینی در خیابون ها تصمیم خودشون رو گرفتن که پشت حکومت پادشاهی رو رها کنن. حالا امروز و از این به بعد وقتی تصاویر پادشاه در خیابون‌های ایران در اندازه‌های مختلف بیاد و در جمعیت نمایش داده بشه، بسیاری از نیروهایی که همین الان پشت جمهوری کثیف آخوندی هستن و شاید باور نمی‌کنن که انقلاب ایران تا پشت دم در خونه‌هاشون اومده، یا شاید باور نمی‌کنن که جمهوری اسلامی عملاً تموم شده است، از بین رفته است، یا شاید هنوز باور نمی‌کنن که جریان خیزش مردم یا رستاخیز مردم به مرحله پایانی خودش رسیده، یعنی به مرحله پیروزی رسیده. با دیدن این تصاویر در خیابون‌ها، یک، وحشت به بدنه سرکوبگر جمهوری اسلامی میفته، دو، یک اتمام حجت یا تمام شدن بازی، یک پیامی به این اصل یا به این حساب که بازی با جمهوری اسلامی تمام شد. و وقتی تصاویر پادشاه میاد وارد خیابون ها میشه، اون بخش خاکستری و اون بخش دودل بدون شک به این جمعیت و به این حرکت میپیونده. چرا میپیونده؟ اون بخش دودل اکثرشون بازاری ها هستن، تجار هستن، ماموران سازمان های مختلف یا کارمندان سازمان های مختلف حکومتی هستن، از همه مهمتر نظامیان هستن، که اینها وقتی میبینن دیگه مردم اومدن بیرون و عکس پادشاه رو روی دستشون گرفتن و دارن فریادهایی همانند مردم ایزه سر میدن، متوجه میشن که دیگه بازی تمام شده و باید هر چه زودتر به جمع مردم بپیوندن. من این صحبتم در مورد بچه‌هایی که گروه هاشون رو تشکیل دادن، کسایی که کاراشون رو انجام دادن. البته در خصوصی هم برای خیلی از این دوستان ما این مطالب رو شفافتر بیان کردیم، اما چون ما در رستاخیز سیمرغ پیام هامون رو با بچه‌های خودمون حداقل اونایی که باشون در ارتباطیم به صورت لایو در لایو مطرح میکنیم، اینو باید بگیم که آماده باشید که تصاویر پادشاه رو به خیابون‌ها بیارید و مردم دیگه هم، اونایی که میتونید این کار رو بکنید، حتما توی خونه هاتون آماده داشته باشید. اگر ندارید میتونید از توی کامپیوتر یک فرتور رو دانلود کنید، توسط پرینتر پرینتش کنید، یا اگر با اون پرینتر میتونید تصاویر بزرگتر رو پرینت کنید. کسایی که آشنایی دارید که توی کارهای چاپ هست، حالا چاپخونه دارن یا همین بنرهایی هست که برای مراسم مختلف می نویسن روی این پارچه های بزرگ، اگر از اون طریق آشنا دارید میتونید سفارش بدید، اینا رو انجام بدید، آماده نگه دارید، چون به زودی باید تمام اینها بیاد توی خیابون های ایران و ما ملت ایران به زودی شاهد انقلاب ایران با تصاویر پادشاه خواهیم بود. با تصاویر پادشاه. حالا دیگه مهم نیست دیگران که امروز وکالت دادن فردا پشیمون میشن یا نمیشن، اون دیگه داستان خودشونه. وقتی شما بیای توی خیابون و فریاد رضا رضا پهلوی رو سر بدی، فریاد ایران که شاه نداره حساب کتاب نداره رو سر بدی، فریاد ما شاه میخوایم نه ملا لعنت به تو روح الله رو سر بدی، چون این آدم هایی که امروز باید برن وکالت رسمی بدن بازی رو تموم شده میبینن
و دیگه تلاششون برای حفظ جمهوری اسلامی تأثیری نداره، بنابراین از دو جبهه ملت ایران دارن به نقطه پیروزی میرسن. یک، وقتی چپی، وقتی توده‌ای، وقتی جمهوری خواه و دیگرانشون امروز به این نتیجه رسیدن که برای اینکه بتونن در آینده ایران حداقل نقشی یا جایگاهی داشته باشن باید بیان پشت سر پادشاه ایران بیستن، باید بیان پشت سر پادشاه ایران بیستن. ما که از روز اول میگیم ایشون پادشاهه. اینا قبول نداشتن، جبهه مخالف یا جبهه های مخالف قبول نداشتن، اما امروز به این نتیجه رسیدن که اگر دیر به جنبن نه تنها بازی رو باختن بلکه از قافله عقب خواهد موند. بنابراین چون ما پادشاهی خواهان سکاندار این انقلاب هستیم با هدایت پادشاهمون، این ماییم که شرایط میدان رو تعیین میکنیم، این ماییم که اجازه نمیدیم داستان لوی جورگه افغانستان اتفاق بیفته، این ماییم که به ایران ستیزان میگوییم اگر فکر کردید که میتوانید از محبوبیت پادشاه ایران استفاده کنید و بعد فردا جفتک به طاق طویله بزنید، سخت در اشتباهید. این ما پادشاهی خواهان هستیم که تعیین میکنیم بازی و قواعد زمین بازی رو. متوجه شدید دوستان؟ برای اینکه ما میخواییم تعیین کنیم و به اینها بگیم قدرت دست مردم ایرانه و اکثریت مردم ایران پشت سر پادشاهشون هستن، بنابراین زمانش رسیده که این در عمل، در میدان، در خیابونهای ایران به نمایش گذاشته بشه. چجوری میتونیم به نمایش بذاریم؟ کاری که بچه های ایزه امروز انجام دادن. امروز ایزه بود، میتونه سراسر ایران باشه، میتونه همه جای ایران باشه، میتونه فردا همه جای ایران باشه، منتها در هر تجمعی، در هر گرد همایی، در هر خیابونی و در هر کوچه‌ای باید نام پادشاه ایران فریاد زده بشه. نام پادشاه ایران، نه آقای پهلوی، پادشاه ایران. ایشون طبق قانون اساسی مشروطه پادشاه ایرانه. ما بارها و بارها اگه خاطرتون باشه در همین برنامه رستاخیز خطابمون به جمهوری خواهان و دیگران این بود که آقا شما که رسانه در اختیارتونه، پولم که در اختیارتونه، جمهوری اسلامی هم که هواتونو داره، به قول خودتون ادعا میکنید تعدادتون هم که زیاده، خب آقا چیکار به پادشاهی خواهان دارید؟ برید واسه خودتون دولت تشکیل بدید، برید جمهوری اسلامی رو سرنگون کنید، ما هم براتون دست میزنیم. یادتون هست چندین بار این مطالب مطرح شده، نه فقط در این اینستاگرام، در توییتر و در جاهای دیگه هم همین بوده. اگر شما میگید ما نیرو داریم و فلان داریم و اینیم و آنیم و مشروعیت داریم، خیلی خب آقا، راه باز، جاده دراز، برید انجام بدید. حالا که متوجه شدن مال این حرفا نیستن، میخوان جریان رو از دست پادشاهی خواهان بقاپن. یادتون هست داستان موتور سوارهایی که قبلا صحبتشو کردم؟ حالا امروز همون آدمهای ضد پادشاه اومدن در پشت سر پادشاه ایران ایستادن. بسیار هم عالی، براشون دست میزنین که حداقل تازه متوجه شدن که 44 سال جفتک به طاق طویله میزدن. تازه متوجه شدن چیزی که اینا 44 سال متوجه شدن، ملت ایران سالیان ساله که متوجه شدن. حالا برای اینکه بازی از دست ما مردم خارج نشه، چون قدرت رسانه دستشونه، ما در میدان، یعنی در خونه، خونمون رو محکم نگه می‌داریم، خیابون‌ها رو نگه می‌داریم، انقلاب رو انقلاب شناسنامه دار می‌کنیم، انقلابمون رو انقلاب شناسنامه دار می‌کنیم. وقتی امروز شما انقلابت شناسنامه دار شد قبل از سرنگونی،
بعد از سرنگونی لویجوریگه برای ما درست نمیتونن بکنن. آقا ما قبول داریم آقای رضا پهلوی بیاد تا نقطه دوره گذار رو انجام بدیم برسیم به رفراندوم. اوکی میرسیم به رفراندوم، اما این رفراندوم هم یه سری اصول داره دوستان. یکی از کلیدی ترین اصولش رو میدونید چیه؟ که ما مردم نباید کلا سرمون بره. انتخاب نوع حکومت به دست مردم ایران. اگر دیدید کسی یا جریانی اومد گفت انتخاب نوع حکومت با مجلس مؤسسانه، همون داستان لویجوریگه افغانستانه. اصرار و تأکید اکتیف های پادشاهی خواه باید این باشه، همون چهار اصلی که شهریار ایران گفتن، انتخاب نوع حکومت به دست مردم. حالا برای این که ما فردا کلاه سرمون نره، انقلابمون رو از امروز باید شناسنامه دار کنیم. یعنی از 26 دی بعد از سخنان شهریار ایران این انقلاب دیگه باید شناسنامه دار بشه. دیگه باید آقای رضا پهلوی، شاهزاده رضا پهلوی، امثال اینها رو، این القاب رو گذاشت کنار، رک و پوسکنده بیایم بگیم ما پادشاهمون رو میخوایم، پادشاه ایران رو ما میخوایم. امروز رقیب یا دشمن پادشاهی در مقابل عظمت و نفوذ پادشاه ایران سر کرنش فرو آورده. امروز اومده میگه من ناتوانم. آقای شهریار ایران، آقای رضا پهلوی، شما حواست به ما هم باشه، یه دستم به سر ما بکش. بسیار عالی، همراه شدید. اما این همراهی به شما این اجازه رو نمیده که فکر کنید از جمهوری اسلامی عبور میکنیم، بعد یه مجلس مؤسسانی تشکیل میشه، همین احزاب دریپیتی و شخصیت‌های دوزاری میاد توی مجلس مؤسسان، بعد از یک شامورتی بازی میگید آقا انتخاب شد نو حکومت جمهوری فدرال، نه. انتخاب شد نو حکومت جمهوری ایرانی، نه. حتی انتخاب شد نو حکومت پادشاهی فدرال، نه. ما مردم باید انتخاب کنیم چه چیزی رو میخواهیم. نوع حکومت دست ما مردم ایرانه و دست ما مردم ایران به مجلس مؤسسان ارتباطی نداره. در رفراندوم مردم میان رأی میدن. برای اینکه اون روز شما پشتیبانت قوی باشه و یک همفکری و یک همبستگی بین ایرانیان شکل بگیره، از امروز باید کارتو انجام بدی. از امروز شما باید در خیابون‌های ایران جدا از اینکه نام پادشاه رو فریاد می‌زنید، جدا از اینکه ایران شده آماده فرمان بده شاهزاده اینا رو صدا می‌زنید، باید رسما نام پادشاه رو صدا بزنید و دو، تصاویر ایشون باید بیاد توی خیابون‌ها. بله اون داستان مسجد مکی و اینا رو می‌دونم. اتفاقا آخرین تیر خلاصی که جمهوری اسلامی به خودش بزنه همین داستان مسجد مکی در زاهدانه. آخرین تیری که جمهوری اسلامی به خودش میزنه در همین زاهدان و در همین اطراف مسجد مکی اتفاق میفته. آخرین میخ تابوتشه. بنابراین دوستان، بچه های داخل ایران، خودتون رو آماده کنید. تصاویر پادشاه رو در اندازه های مختلف آماده کنید، چاپ کنید، بنرهاتون رو آماده کنید، درست کنید، پرچمای شیر خورشیدتون رو آماده کنید. هر کجا هر تجمعی شکل گرفت، دیگه از این به بعد ما با تصاویر پادشاه وارد میدان میشیم. جمهوری اسلامی میخواد بزنه بکشمون، دست خالی هم که بیایم سبزی پلو با ماهی هم فریاد بزنیم، جمهوری اسلامی میکشمون. مگه نمیکشمون؟ مگه نکشتمون؟ مگه تیر بهمون نزد؟ اما کاری رو میکنیم که اون ترس اکثریت یا بخش خاکستری فرو بریزه، ترس کارکنان دولت فرو بریزه و بیان پشت مردم. کاری میکنیم که دنیا متوجه بشه اگر شهریار ایران گفت مردم باید بیان توی خیابون مشروعیت بدن، مردم به حرف پادشاه عمل کردن. گفتم خمینی زمانی بازی رو برد قبل از 22 بهمن 57، حتی قبل از 12 بهمن 57 خمینی زمانی بازی رو برد
که تصاویرش اومد توی خیابون‌ها. امروز هم الان هم همون موقع است. تصاویر پادشاه باید بیاد توی خیابون‌ها. نه یکی دو تا سه تا، به تعداد زیاد. هر کسی در اندازه توان خودش میتونه این تصاویر رو داشته باشه، آماده کنه. اگر کسی نمیتونه داشته باشه، امکانش رو نداره، میتونید با ما توی دایرکت ارتباط بگیرید. ما سعی میکنیم این تصاویر رو یا به شما بگیم چجوری تهیه کنید یا از یه طریقی به دستتون برسونیم. منظورم میهم پرستانیه که حواسشون شیش دون جمعه که دارن چیکار میکنن و باید چیکار بکنن. دقیقاً چه سطل زباله آتیش بزنی، چه بریم شعار سبزی پلو با ماهی سفارش بدی سر بدی، چه مرگ بر دیکتاتور بگی، جمهوری اسلامی میزنه. پس ما میایم به میدان با پرچممون و با تصویر پادشاهمون. دو تا اتفاق میفته. یک، ترس اون یا یخ بخش خاکستری جامعه آب میشه، ترسشون میریزه، متوجه میشن بازی تمومه. و دو، ریزش در نیروهای سازمانی نظامی جمهوری اسلامی 100 برابر میشه. زمانش رسیده که این اتفاق رقم بخوره. در طرح نور شاهی و در ارتش سری، دوستانی که اعلام آمادگی کردن، ما داریم یه سری تدارکات رو میچینیم برای این کار. فکر میکنم به زودی ما بتونیم به خیلی از این دوستان ابتدایی ترین کارهایی که یا ابزاری که نیاز دارن رو برسونیم. حداقل بچه‌هایی که با ماها در ارتباطن، نیروهای داخل ایران. اما خواهشی که دارم از هممیهنانمون، چه داخل چه خارج، توی این زمانه به خصوص و حساس، نیاز به حمایت مالی برای طرح نور شاهیه، نیاز به حمایت مالی برای ارتش سریه. و این حمایت مالی به ما داده نمیشه دوستان. حمایتی که میخواید انجام بدید، هدیه هایی که میخواید انجام بدید، به ما داده نمیشه، یعنی به رستاخیز سیمرغ داده نمیشه. ما جوری هماهنگ میکنیم که شما بتونید این هدیه ها رو و این حمایت ها رو برسونید به بچه‌هایی که باید برسونید. طریقش رو نمیگم توی لایف، اما دوستانی که با ما در ارتباطن میدونن چیکار داریم میکنیم. بنابراین الان بیشتر از هر زمانی دیگه ما در ارتش سری و طرح نور شاهی نیاز به حمایت مالی هممیهنان داریم. یه بار دیگه هم میگم، به ما قرار نیست پولی بدید دوستان. یک ریال قرار نیست به ما پولی بدید. انقلاب هزینه داره. چاپ کردن و نصب کردن و درست کردن پرچم‌ها و فرتورها هزینه داره. انتقال اینها هزینه داره. محل نگهداری اینها هزینه داره. ارسال اینها هزینه داره. و این هزینه ها باید توسط هممیهنان تأمین بشه. خرید ابزارالات مبارزه هزینه داره دوستان. این هزینه باید توسط هممیهنان داده بشه. ما در طرح نور شاهی این راه رو باز کردیم که هممیهنانی که میتونن از 100,000 تومان تا هر چقدر که میتونن هدیه بدن برای مبارزه، هدیه بدن برای انقلاب، سهم انقلابشون رو بدن. اونایی که صدای ما رو میشنون در طرح نور شاهی این مطلب تعریف شده و انجام شده. در داستان در طرح ارتش سری که این آدم ها هر کدوم جایگاه خودشون رو دارن، آدم هاش پیدا شده، آدم هاش چیده شده، منتها هزینهش باید از طرح نور شاهی تأمین بشه و این هزینه رو شما باید بدید. شما مردمی که میخواییم کشورمون آزاد بشه و میخواییم بازی رو در دقیقه 90 ببریم،
نمیخوایم بازنده باشیم، میخوایم برنده باشیم. بنابراین دوستانی که میتونید تو طرح نور شاهی شرکت کنید، الان هم دیگه داستان هدیه دادن نیست، بخش بحث هدیه دادن نیست، فقط برای مبارزه میدانی بچه های کف خیابون. راهش رو ما پیدا کردیم، مدت هاست داریم انجام میدیم. اعلام کنید، اعلام حمایت کنید در دایرکت رستاخیز، رستا آ آ خیز دات سیمرغ در اینستاگرام، تا ما بتونیم با دست پرتر از این بچه ها حمایت کنیم، تا ما بتونیم دست این بچه ها رو باز بذاریم برای اینکه بتونن برنامه ریزی کنن، برای اینکه بتونن کار انجام بدن، برای اینکه بخوان موتور بخرن، اینه بخرن، اونه بخرن، هزینهش رو داشته باشن که بخرن. حالا اگر کسی نمیدونه طرح نور شاهی چیه، طرح نور شاهی برنامه است که ما در این طرح اومدیم با هم میهنان سخن گفتیم که ما ایرانیان خودمون باید دست خودمون رو بگیریم، خودمون باید به خودمون کمک کنیم. اگر میبینی میتونی خودت انجام بدی که خودت انجام بده، اگر نمیتونی خودت انجام بدی با ما ارتباط بگیر، ما میگیم چجوری انجام بده. ابتدای نور شاهی هدیه دادن به بسیاری از خانواده هایی بود که چه آسیب دیدن در این رستاخیز، چه عزیزانشون گرفتار شد یا هر اتفاقی دیگه براشون افتاد و نیاز بود به حمایت مالی، و این طرح نور شاهی این کار رو انجام داد، تا امروز انجام داده. از امروز به بعد یکی از دوستان زیر نوشته هدیه بدید یه فلان بخرم چند تا آخون شکار کنم. نه، توی کامنت ننویسی گرامی، توی کامنتی چی ننویسی لطفا. شورشیان 57 کارشون با ترور وارد شدن، با اسلحه وارد شدن. اما همین الان اگر شما با اون شورشیان صحبت کنی، هیچ کدوم گردن نمیگیرن جنایت هایی رو که انجام دادن. یادتونه خمینی در پاریس نشسته بود، خبرنگار ازش میپرسه میگه این اسلحه هایی که توی ایران داره طرفداران شما استفاده میکنن، اسلحه ها از کجا میاد؟ خمینی میگه نمیدونم. میگه شنیدیم از لبنان و فلسطین میاد، خمینی میگه خبر ندارم. خبرنگاره میگه یعنی شما از این اتفاقات جنگ مسلحانه و اینا بیخبری؟ میگه نمیدونم. میگه نمیدونم. بنابراین توی فضای پابلیک راجع به این مسائل صحبت نکنید. هر اتفاقی باید بیفته یا هر کاری که انجام میشه پشت پرده انجام میشه، اون کاری که باید انجام میشه. دقت کنید به این مطلب. اما برای اینکه اون ابزار و آلات تهیه بشه نیازمند پوله، و این پول باید توسط ایرانیان تأمین بشه. حداقل حداقل دوستانی که در رستاخیز سیمرغ سالیان سال هست حضور دارن و ما رو میشناسن. چرا گرامی؟ شما پیام بدید توی دایرکت، ما حتما چک میکنیم. اگر هم یه موقع عقب جلو میشه، خب بذارید پای حساب گرفتاری و کارهای دیگه‌ای که داره انجام میشه. یا متاسفانه خیلی از دوستان توی دایرکت لینک صفحات مختلف، کانال‌های مختلف، خبرهای مختلف رو توی دایرکت میفرستن. هر پیامی که جدید میاد پیام قبلی میره پایین، میره پایین، و یه دفعه ما باز میکنیم میبینیم 250 تا پیام اومده. خب توی این 250 تا رو شما وقتی میخواین نگاه کنی خودش 2 ساعت زمان میبره، و بعد به 250 نرسیده باید برید دنبال یه کار دیگه، و بعد به اون پایینیا دیگه نمیرسی. بنابراین برای همین بود که خواهش کردیم برای این برگه رستاخیز سیمرغ هیچ پیامی ارسال نکنید، بجز اونایی که میخواین هدیه بدین، اونایی که میخواید تو ارتش سری نقشی داشته باشید، و اونایی که میخواید هدیه یک شخص یا یک خانواده‌ای رو معرفی کنید که نیازمند هدیه هممیهنانه. همین 3-4 مورد. لینک صفحه‌های دیگه، برنامه‌های دیگه، لایف‌های دیگه رو برای این برگه لطفا نفرستید، چون پیام‌ها میره پایین و بعد دیده نمیشه. چیزی که دوستمون میگه که شما پیام‌ها رو چک نمی‌کنید. نه، ما پیام‌ها رو چک می‌کنیم همین. احتمالاً پیام رفته پایین. یه پیام دیگه بعد از این لایف بده توی دایرکت، حتما بررسی میشه. بنابراین دوستان، زمان زمان انقلابه، زمان زمان همت کردن ایرانیانه.
دو تا کار بچه‌های داخل باید انجام بدن. یک، پدران، مادران، برادران، خواهران، پسرعموها، پسرخاله‌ها، همه رو سعی کنید قانع کنید که زمانش رسیده بیان توی خیابون. اگر میتونید از توی خانوادهتون تیم خودتون رو تشکیل بدید، گروه خودتون رو تشکیل بدید، به خواهر و برادرت که دیگه میتونی اعتماد کنی، به پسرعمو و پسرخالت که میتونی اعتماد کنی، تیمت رو از تو خانوادهت تشکیل بده. ابزارالات مبارزت رو آماده کن. اگر فکر میکنی چیزی کم داری، پول بذارید رو همدیگه توی خانواده، پول بذارید رو همدیگه و اون ابزار رو تهیه کنید. فرتور رو تهیه کنید، پرینتر رو تهیه کنید، پرچم رو تهیه کنید. با پول خودتون این کار رو بکنید. و هسته تیمتون در درون خانوادهتونه. پس میتونید به همدیگه 100% اعتماد کنید دیگه. خانواده اید دیگه، برادر و خواهر و پسر رو نمیدونم. روزش یه برسه که به زودیه، شما از تو همون محل خودت میتونی استارت انقلاب رو بزنی. بخش های دیگه هم همینه. یعنی اگر تو یک محلی 5 تا خانواده درون خودش تیم سازماندهی شده درست کنه، شما ببینید یک محله به راحتی در تصرف مردم در میاد. حالا اینو بذارید تو محله های مختلف یک همچی اتفاقی بیفته که باید بیفته. یعنی ما چاره ای نداریم جز این که بیفته. پس کار اولی که باید بکنید، هسته های یا تیم های چند نفرتون رو در خانواده خودتون تشکیل بدید. دو، بررسی کنید ابزارالاتی که نیاز دارید. توی این ابزارالات، ابزارالات مبارزه هست. من اسم نمیارم این ابزارالات، خودتون میتونید دو تا چهار تا کنید. ابزارالات مبارزه هست، ابزارهای تبلیغاتی هم هست. تبلیغاتی هم خیلی مهمه. یعنی در کنار اون ابزارالات مبارزه، بخش تبلیغاتی خیلی مهمه. دو تا بخش، دو تا کاره. یک، پرچم شیر خورشیده. دو، تصاویر رضا شاه دومه که توی خانوادتون، توی اون تیمتون میتونید اینا رو آماده کنید. چجوری آماده کنید؟ توی کامپیوتر، توی اینترنت دانلود کنید فرتور رو، با پرینتر میتونید بخش بخش کنید. در کاغذهای آچار یک تصویر بزرگ رو میتونید به 15 تا کاغذ آچار چاپش کنید و اینو میتونید بچسبونید کنار هم دیگه روی کارتون، روی یه دونه کارتون، و شما یک تصویر بزرگ از پادشاه ایران داری. پرچم شیر و خورشید رو چجوری تهیه کنید؟ پرچم های جمهوری کثیف آخوندی رو هر کجایی که دارید میبینید اینا رو بکنید، بیارید تو خونتون، یه اسپری سفید بگیرید، اون وسطش که اون آرم خرچنگ نشان جمهوری اسلامی است رو اسپری سفید بگیرید. شما یک پرچم سفید داری که بالاش سبزه، وسطش سفیده، پایینش قرمزه. با شابلون روی این عکسای رادیولوژی میتونید شیر خورشید رو از تو کامپیوتر دانلود کنید، با کاغذ بذارید روی این عکس رادیولوژی، با تیغ دورش رو در بیارید. شما اینجوری یک شابلون داری و این شابلون رو شما میذارید وسط اون خرچنگ نشانی که پاک کردی، با اسپری زرد میپاشی روش. شما الان یک پرچم شیر خورشید هم داری، پرچم شیر خورشید داری، تصویر پادشاه هم داری، تیم سازماندهی شدت هم داری، ابزارالات هم توسط خانوادت تهیه کردی. یک تیم مجهز برای انقلاب. نه کسی شما رو میشناسه، نه کسی قرار شما رو بفروشه، نه میتونی به قول معروف خانوادته، از تو خانوادت، پسر عمو، پسر خاله، برادر، خواهر، هرچی که خودتون بهشون اعتماد دارید. هسته های مبارزه یا هسته های انقلاب اینجوری شکل میگیره. دوستان زیادی که با ما در ارتباطن، اونایی که ارتباطات تلگرامی و اینا میگیرن، ما این توضیحات رو براشون میدیم و بسیارشون هم انجام دادن. اما همه اینها به زودی به صورت همزمان باید وارد خیابون ها بشن و میشن. شما در آینده نزدیک تصاویر پادشاه رو در اکثر خیابون های ایران خواهید دید. پرچم های شیر خورشید رو در اکثر تجمعات خواهید دید. اتفاقی در استراسبورگ افتاد رو یادتونه؟ ویدیوهاش هست. تصاویر پادشاهان ایران، پرچم های شیر خورشید. این همین اتفاق رو شما به زودی در ایران شاهد خواهید بود. حداقل توسط اون بخشی از میهن پرستانی که ماها باهاشون در ارتباطیم و دارن کارشون رو انجام میدن.
این صحبتم برای دیگرانی بود که جزء این مجموعه نیستن. شما هم میتونید همین کارا رو انجام بدید. همه این ابزار آلات رو آماده کنید. فرتور و پرچم شیر خورشیدتون رو آماده کنید. چون به زودی باید بیاید توی خیابون. نمیدونم، شاید فردا، شاید پس فردا. شما به زودی باید بیاید توی خیابون و خواستتون رو فریاد بزنید دوستان. آقای رضا پهلوی و شاهزاده رضا پهلوی رو بذارین کنار، امروز باید بیاید پادشاهتون رو فریاد بزنید. زمانش رسیده بگیم چی میخوایم. زمانش رسیده بگیم چی میخوایم. ما پادشاهمون رو میخوایم. ایران که شاه نداره حساب کتاب نداره. ایران با وکیل آزاد نمیشه، ایران با پادشاه آزاد میشه. ما پادشاهی خواهان سرباز پادشاهیم. اونایی که میخوان وکالت بدن همونایی که از قافله میخوان عقب نمونن، برن وکالت رسمیشون هم بدن. باید هم بدن، باید بدن، چون اینا میشه سند تاریخی. همین الان گفتم توی گوگل سرچ کنید جریان ها و سازمان هایی که قبل از 22 بهمن به خمینی، با خمینی اعلام بیعت کردن به صورت رسمی و بیانیه صادر کردن. الان هم باید همون اتفاق بیفته، منتها اون روز اهریمن بود، امروز پادشاه ایرانه. امروز پادشاه ایرانه. اونا خوششون نمیاد، میخوام بگن آقای پهلوی، آقای وکیل، هر چی دلشون میخوام بگن برن بگن. ما میدونیم چی میخوایم، ما پادشاهمون رو میخوایم. اونا اومدن به التماس پادشاه ما، بنابراین اونها باید با شرایط ما کنار بیان، نه اینکه ما با شرایط اونها کنار بیاییم. دقت کنید اینو، اونها باید با پادشاه و پادشاهی خواهان کنار بیان، نه اینکه ما در زمین اونها بازی کنیم. میدون دست ماست، قدرت دست ملت ایرانه. ملت ایران پادشاهی خواهه، حداقل در چندین قیام گذشته این رو ثابت کرده که پادشاهی خواهه. الانم اصلا نوع حکومت مهم نیست، اصلا مهم نیست، اما تخمش رو از الان میکارید که آینده بتونید درخت تنومندی ازش داشته باشید. متوجه شدن دوستان؟ حالا دوستمون نوشته پرچم شیر خورشید، من توضیح دادم پرچم جمهوری اسلامی رو هر کجایی که دیدید بکنید بیارید خونتون، یه اسپری سفید بخرید، اون وسطش یه اون خرچنگ، آرم خرچنگ نشان است، اون عربیایی که براش نوشته رو همه رو با اسپری سفید سفید کنید، یا میتونید با توسط چرخیاتی اون عربیا رو سانسور میگن، ساسین میگن، چی میگن، درز بگیرید، اون علامت عنکبود هم از وسطش پاک کنید، با شابلون یک شیر خورشید از توی کامپیوتر، از توی اینترنت دانلود کنید، پرینت کنید، اون عکس کاغذ رو بذارید روی عکس رادیولوژی و با تیغ دورش رو در بیارید. شما الان یک شابلون دارید، اون شابلون رو میذارید روش، با یه اسپری زرد میپاشید و پرچم شیر خورشید رو دارید. به همین سادگی پرچم شیر خورشید دارید. اینم بهتون بگم که به زودی پخش پرچم شیر خورشید در ایران توسط بچهای سیمرغ، بچهای رستاخیز سیمرغ آغاز میشه. و هیچ، باور کنید هیچ بعید نیست که شما توی خیابون میرید، میرید پرچم شیر خورشید اونجا گذاشتن، هر کی دلش بخواد ورده ببره. به اونجا هم میرسیم، منتها نیازمند حمایت. تولید پرچم توسط بچه‌هایی که داره انجام میشه هزینه داره و این هزینهش باید تأمین بشه دوستان. بنابراین اونایی که میتونید کمک کنید توی این مسیر، هدیه بدید توی این مسیر، حتما این کار رو بکنید. بذارید اون بچه‌هایی که دارن کار انجام میدن داخل ایران دست و بالشون باز بشه. بذارید اونها فکرشون فقط مبارزه باشه، فکرشون اجاره خونه و خرج خونه و هزینه مدرسه نباشه. دوستان شما باید کمک کنید که اونها فکر و ذکرشون مبارزه باشه. یعنی برای مبارزه بیدار میشن، برای مبارزه میخوابن، برای مبارزه راه برن و برای مبارزه فکر کنن. این نیازمند حمایت مالی شماست. تا امروز بودن دوستانی، تا امروز بودن، اما چون زمانه حساسی هست خیلی کمه. ما خیلی بیشتر از ایران نیاز داریم. دوستانی که خارج از ایران هستید،
میتونید با دوستاتون، فامیلتون، رفیقتون، کسایی که میشناسید باهاشون صحبت کنید. 50 یورو، 100 یورو، نمیدونم 150 یورو، 50 دلار، 70 دلار، نمیدونم هر چی. از این دوستاتون رو جمع کنید، یک نفرتون بشید نماینده و اعلام کنید این مقدار پول هست. ما به شما میگیم چجوری این پول رو برسونید به اونجایی که باید برسونید. پس هر کدوم از شما در خارج از کشور میتونید این کار رو بکنید. در داخل ایران هم همینه. هر کدوم از شما میتونید با خواهرتون، برادرتون، پسرعموتون، مادر بزرگتون، پدر بزرگتون، پسرتون، دخترتون باهاشون صحبت کنید و بگید هزینه انقلاب رو بدید، تأمین کنید. از هر کدوم از این اعضای خانوادتون شما مبلغی رو بگیرید، یک مبلغ قابل توجهی دستتون هست و میتونید اعلام کنید که این مبلغ آماده است برای هدیه دادن و بعد ما به شما میگیم چی کارش کنید. بنابراین این انقلاب انقلابیه که کار همه است. کار بچه های ایزه تنها نیست، کار بچه های مردش تنها نیست، کار بچه های سمیروم نیست، کار بچه های اصفهان تنها نیست، کار همه مردم ایرانه. همه مردم ایران، کار همه مردم ایرانه. پس هر کسی هر کمکی میتونه توی این رستاخیز انجام بده و از دستش برمیاد، میتونه خودش رو عضو ارتش سری بدونه. فقط به ما اعلام کنید، تواناییتون رو بگید، همین، بقیهش با ما. کاری که ما داریم انجام میدیم توی این فاصله همینه و هیچ کار دیگه ای نداریم جز این که در میدان و در عمل قوانین و قاعده بازی رو ما پادشاهی خواهان میهن پرست دست بگیریم. نباید اجازه بدیم موتورسواران انقلاب ایران رو مصادره کنن. نباید بذاریم مجلس لویجرگه افغانستان در ایران تکرار بشه. با چشمانی باز، با گوشانی باز، با حواسی به شدت جمع، کاری که باید انجام بدیم اینه. برو سپاسگزارم از همه دوستان، دم بچه های ایزه گرم. شما گفتم در شهرهای مختلف از این به بعد تصاویر پادشاه رو خواهید دید، پرچمهای شیر خورشید رو خواهید دید. خودتون رو آماده کنید، اگر ندارید ابزارتون رو آماده کنید، مخصوصا پرچم شیر خورشید، تصاویر پادشاه، چون به زودی شما هم باید بیاید توی خیابون همه جای ایران. تا حالا شده شاهزاده کاری کنه تو بهش حمله نکنی؟ شاهزاده چیکار کرده من بهش حمله کردم؟ تا حالا شده تو صحبتهای ما رو کامل بشنوی اصلا ببینی ما چی داریم میگیم؟ ما پادشاهی خواهیم، خب ما پادشاهی خواهیم، برای هدفمون میجنگیم. هدفمون آزادی ایرانه. آزادی ایران چه زمانیه؟ جمهوری اسلامی با همه اراذل و باباش آورندش اومدن که پادشاهی از ایران بره و رفت، و تاوان این رفتن پادشاه از ایران میلیون ها خون ایرانی بود که ریخته شد، نابودی کشور ایران بود که انجام شد. فهمیدی؟ ما برای بازگرداندن هویت ایرانی به ایران تلاش میکنیم. شما مشکلت چیه که نمیشی تا الان شده شاهزاده کاری بکنه شما حمله نکنی؟ برو دوستان سپاسگزارم، وقت گذاشتین، بودین. دیروز رفیقت اومده میگه این داستان وکالت چیه رو انداختید. ببین وقتی شما هنوز معنی سخن رو نمیفهمی، درک نمیکنی، بعد میای یه چیزی میگه، بیا سوال کن بگو جریان چی بوده، ما جریان رو برات بگیم. برو سه تا لایف من بعد از 26 دی ماه گذاشتم، عین اون سه تا رو گوش کن. شهریار ایران در سخنانش میگه جریان ها، احزاب، شخصیت ها، فعالین مدنی، زندانیان سیاسی، مخاطب خاص، اینها باید بیان اعلام کنن که ما به این جریان مشروعیت میدیم. همون اتفاقی که 57 همون اتفاقی در هر کشوری میفته وقتی قرار انقلابی انجام بشه. نیروها باید بیان به صورت رسمی، نیروها، احزاب به صورت رسمی اعلام کنن که ما به این شخصیت اعتماد داریم،
یا این شخصیت رو به عنوان راهبر این جریان قبول میکنیم، سند میدن. 57 چریکان تروریست فدای خلق تو خیابان‌های ایران آدم میکشتن، مجاهدین آدم میکشتن، جبهه ناملی کمک میکرد به آدم کشها. گوش کن دارم برای توضیح میدم، گوش کن دارم برای توضیح میدم. جبهه ناملی کمک میکردن به این آدم کشها. اما زمانی که خمینی در پاریس بود، همه اینها اومدن به صورت رسمی، به صورت رسمی سند دادن که ما از آقای سید روح الله بی پدر مادر خمینی حمایت میکنیم و ایشون امام ماست. گفتن ایشون امام ماست و بعد تصاویرش اومد توی خیابون و اون اتفاقی که برای کشور ما افتاد. حالا شما سخن پادشاه رو گوش نکردی، ایشون در مورد وکالت مخاطب خاص دارن، مخاطب خاص. در ادامه میگه حالا همه این جریان ها باید کمک کنن مردم ایران در این زمان به یک تک صدایی برسن، تک صدایی. حالا شما برو آقای محترم، آقا بودی نه خانم بودی هرچی بودی، برو الان سراغ احزاب مدعی بگو آقا رفتن و پتیشن امضا کردن دو دره بازیه، شما باید سند بدی. آقای جمهوری خواه میخوای ایران آزاد بشه، به پادشاه میخوای به قول خودت وکالت بدی، سند بده، سند، سند بده که من حزب جمهوری خواه نمیدونم شاخه آلمان فلان فلان فلان، ما در این تاریخ با آقای شاهزاده رضا پهلوی وکالت میدهیم که ایشون نماینده ما هم هست. پادشاه که نماینده ما، پادشاهی خواهان که بوده، پادشاه ما بوده، نماینده چیه؟ پادشاه ما بوده. اونها که تا دیروز قبولش نداشتن یا با بهش حمله میکردن، اینها میخوان بهش اعتماد کنن. خیلی خب، سندش هم بدید. خانم نسرین ستوده، شما مگر در ایران نیستی؟ مگر زندانی سیاسی نیستی؟ مگر توی این سازمان‌های اروپایی و آمریکایی و امثالو مگه اسمی هم نداری؟ لطفاً بیا سند بده که من نسرین ستوده به آقای رضا پهلوی وکالت میدهم برای عبور از جمهوری اسلامی. سند بده، سند. خانم نرگس توپل بیا سند بده. آقای نوریزاد بیا سند بده. حزب جمهوری خواهانه نمیدونم شش ائتلافی بیاید سند بدید. سند که میدید تکلیفتون رو با مردم روشن میکنید، تکلیفتون رو با تاریخ هم روشن میکنید. اینی که من برم پتیشن امضا کنم معلوم نیست کی به کیه و فلان، نه، این شامورتی بازی مال خودتون. باره همو بیایید سند بدید. پادشاه، پادشاه من پادشاهی خواهه، وکیل من نیست، پادشاه منه. در بازی شطرنج مهره شاه آخرین مهره است که اگر دست بهش بزنی بازی رو باختی. مهره شاه آخرین مهره است که اگر دست بهش بزنی بازی رو باختی. نذارید پادشاهتون بشه وکیل، چون در صفحه شطرنج عین این میمونه که شما مهره شاه رو بکنی رخ یا بکنی سرباز و خیلی راحت از صحنه شطرنج پاک میشه. پس ما مردم ایران که اکثریتمون پادشاهی خواه هستیم، پادشاه پادشاه ماست. متوجه شدین؟ اینم در درمتون. خب بروش سپاسگزارم از همه دوستان. فخرآور که دلغکی عزیز من، خب هنوز شما درگیر فخرآور مخرآوری؟ بیا بیرون، انقلاب شد تموم شد، هنوز تو گرفتار فخرآوری؟ بروی دوستان، بچه های داخل ایران آماده باشید برای انقلاب شاه و ملت. انقلاب شاه و ملت یه بار اتفاق افتاده، 1342 41 42، انقلاب شاه و ملت. الان انقلاب، انقلاب شاه و ملت. انقلاب، انقلاب شاه و ملت دوستان، شاه و ملت. پس میتونید ویدیوهای کوتاه کوتاه درست کنید، تصاویرتون رو نشون ندید، اما توی ایران
و فریاد بزنید ما پادشاهمون رو میخوایم و پادشاهمون رو به ایران بر میگردونیم. امروز اگه این کار رو نکنید این مقدار بازی سخت میشه. بنابراین سعی کنید از همین امروز شروع کنید این کارا رو. بله. برو. سپاسگزارم از همه دوستان و پاینده ایران جاوید شاه. منتظر پیام هاتون برای طرح نور شاهی و ارتش سری دوستان هستیم. اگر هم قبلا پیامی دادید ما پیامتون رو ندیدیم، لطفا یک بار دیگه توی دایرکت رستاخیز پیام بذارید که پیامتون بیاد بالا که ما بتونیم پیام رو ببینیم. برو. پاینده ایران جاوید شاه و بدرود دوستان.